لهجه‌ام دری اما زبانم پارسی است. روح من شاهنامه است و جسم و جانم پارسی است. از تبار رستم و از زادگاه آرشم، تیره هایم واژگان است و کمانم پارسی است. این زبان واحد، این پهنای فرهنگ سترگ، این جنون عشق در خون و رگانم پارسی است. این زبان رودکی و مولوی و حافظ است. گنگ اگر من خواب دیدم ترجمانم پارسی است. دوست دارم مولوی وار این زبان شمس را، این زبان شعر و منطق در دهانم پارسی است. هر کجا در من نهال دوستی بنشاندند، باغ صلح و آشتیم باغبانم پارسی است. می روم از فرش تا عرش خدا به واسطه، راه پیمای سلوکم نردبانم پارسی است. از اهورا مانده این آواز در گوش زمان، من خدای مهرم و پیغمبرانم پارسی است. شوق پرواز است در من بیکران در بیکران، کفتر آزادگیم آسمانم پارسی است.